در شهر خوجند چمپیونات تاجیکستان اوید با کاراته دو وکف بین ورزشکارانی از 18 ساله بالا برگزار شد. در مراسم افتتاح این چهاربینی ورزشی ذکر گردید که هدف برگزاری چمپیونات مذکور این دریافت بهترین کاراته‌چیان کشور و سفربر نمودن آنها به مسابقه‌های بانفوذ میباشد. در چمپیونات مذکور بیش از 100 نفر کاراته‌چیان با مهارت کشور از جمله 40 نفر بانو از شهر دوشنبه شهر و ناحیه‌های تابع مرکز کشور و ولایت‌های سوخت و ختلان اشتراک و مهارت سنجی کردند. حدود 14 سال شود که در نمود ورزش کاراته دو در ناحیه یابان مشق میکنم و استاد من سفرخواه بهرام میباشد. من یک چند بار در مسابقه های جمهوریوی و بین المللی اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. آینده باز میخواهم که بسیارتر مشق کرده پرچم تاجیکستان رو بلند بردارم. رقابت‌ها در بین مردها در وزن‌های از 55 کیلوگرم تا بیش از 84 کیلوگرم و بین بانوها در وزن از 50 تا بیش از 68 کیلوگرم جالب بود دیدنی جریان گرفته. اشتراکچیان برای دریافت مقام‌های فخری مهارت خود را نشان دادند. از بین همه اشتراکچیان 12 نفر از جمله 6 نفر بانو و 6 نفر مردان که همه حریفانشان را شکست دادند صاحب مقام‌های اول و عنوان چمپیون تاجیکستان اوید با کاراته دو بین ورزشکاران از 18 ساله بالا گشتند. با غالبان و جایزه‌داران چمپیونات مذکور مدال و افتخارنامه‌های کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در فضای تنتنوی تقدیم کرده شدند.